در سوگ آمنه 15 ساله بر گلیم غم نشستند. از اندوه مرگ خواهرش بیهوش شده است. اشک‌های مادرش در چشمانش خشکیده‌اند و با مشکل می‌تواند گپ بزند. آمنه با مادرش و برادر نوزادش به شفاخانه 100 بستر دشت برچی رفته بود، اما زنده بر نگشت. گفتم خیلی پیش اینجا ما پیش برو ماکسیم کنم در اومیم. این 10 دقیقه تیر نشد ترقص خست. برو شدم که همه تیاری در دمیری اولیا. چه رقم شد چشیم از در خدا کار کرد ما رفتم در تشناب پوچیدم. رفتم در تشناب پوچیدم که اون پیش رفت دیگه دم سنی چی لادت خانه. برو شدم از سر دختر تیر شدم ندیدم دختر خدا. پایین شدیم که برو پایین در منزل پایین رفتیم و امید خوزاده پیدا کردیم. بسیار دیگه دواز خراب. مغز سر کش امید باد شده بودم سر چپرکت کود شده بود. به رسانه‌ها و اعضای خانواده قربانیان اجازه داخل شدن به شفاخانه داده نمی شود. این خانم دنبال نواسه گم شده اش می گردد. نواسه اش مریم نام دارد. او قابله بود، اما تا هنوز از زندگی و مرگش خبری نیست و ناامید دوباره به خانه برمیگردند. از حدود ساعت 3 بعد از ظهر دیروز ما کل شفاخانه رو تا 11 شب 12 شب ما گشتیم. در هر شفاخانه که میریم از در شفاخانه ما رو پیشتر نمیمونه. میگه می لیست ببینین در قادمیزی اگر هست اگر نیست. دکتران و نرسان این شفاخانه حالا حسرت قربانیان این رویداد را میخورند. ما به خاطر کرونا زیادتر مریضایی که طولانی بود پروسه ولادتش اختلاطی بود در دیگه شفاخانه روان میکردیم چون پرسنل ما کم شده بود. با مو حساب بعضی مریضا روان میکنیم. کاش که ما همون مریضارم که امروز نیستن طفلایشان هست وارم دیگه شفاخانه روان میکنیم. شاید امروز اونا از بین نمیرفت، شاید امروز اونا زنده میماندن. در حمله مهاجمان تفنگدار بر روز سه‌شنبه به شفاخانه 100 بستر ملی دشت برچی 14 تن کشته شدند و 15 تن دیگر زخم برداشتند.